شکر نعمتت افزون کنه، کفر نعمت از کفت بیرون کنه. اینو مولانا میگه که اون نعمتی که داره میگه خداوند بوده، خود نیا کن چه نعمتی هستش. یکی از مهمترینش قدرت. خداوند یه قدرتی به تو داده. این قدرت شکرش این هستش که از خود این قدرت رو انکارش نکن. نگی که من قدرت ندارم، کار به دست خدا صرفا. نه، تو هم یکی از عوامل یکی از علل تامه هستی. درسته، حرف کاملا صحیح اگر بگه کارها لا حول ولا قوة الا بالله، یعنی مجموعه علل تامه کار خودشون میکنن، ولی اونی که باید نهایتا این کار رو انجام بده پروردگار. که معلوم بشه من اینطوری خدمتتون میگم برای که ما یه مقداری نزدیک به عالم ماده ما بفهمیم. یه ماشین دارن درست میکنن، قسمت‌های مختلفی توش در کار هستن. یه نفر هست مهندس ارشد اون قسمت که اون تست نهایی رو انجام میده و یه قطعه بسیار بسیار حساس مال ماشین هستش، اون قطعه آخر اون میذاره. خب اگر همه اینها این کار رو انجام بدن و اون قطعه آخر نظر اون تست نهایی نزنه، اصلا انگار یه تعداد آهن کنار هم گذاشته، آخرش هم اون آهن رو باید پرس کنن، دوباره بیان دوباره ذوبش کنن. اما اگه کسی بگه آقا خب ما هم کار نمی‌کنیم، شما اون قطعه رو بزن، میگه این قطعه مال کار به آخر کاره، مال الان نیست، لحظه آخر. نه که شما اینطوری بگید. خیلی مهمه که ما بیایم از اون قدرتی که داریم استفاده بکنیم، اما نهایت تأثیر رو به خداوند انتساب بدیم. ما نگیم که من هم قدرتی ندارم. چرا؟ چون که قدرت ها همه قدرت پروردگاره. به تو امکان بروز و ظهور قدرت پروردگار دادن. به این دید نگاه کن. تو هم بیا نگو آقا من قدرتی دارم، بگو من امکان ظهور قدرت پروردگار رو دارم، امکان بروز قدرت پروردگار رو دارم، در جاش بروز بدم. شکر نعمت پروردگار یعنی در جایی که او امر کرده اون قدرت رو آشکار، در زمانی که لازم هست اون قدرت رو صرف زیبایی کن. قدرت حقیقی قدرتی است که صرف زیبایی میشه، صرف صفات دیگه الهی میشه، صرف زیبایی میشه، صرف کرامت میشه، صرف محبت میشه، صرف رحمانیت میشه، صرف رحیمیت میشه، صرف معرفت میشه. قدرتی است که به صفات الهی دیگر می انجامد در خودت و در دیگران، چون با هم وحدت داریم. قدرت حقیقی قدرتی است، صفت الهی است که قدرت که صفات دیگه خداوند رو صدا میزنند. کسی قدرتمند است که بتواند با پروردگار متکلم است، صحبت میکنه. کسی قدرتمند است که خداوند سمیع است، باور بکنه که اون میشنوه، باهاش صحبت میکنه. کسی قدرتمند است که بدون خداوند بصیره، زیبا بسازه و تقدیم او بکنه. یعنی قدرت حقیقی قدرتی است که صفات دیگر خداوند رو صدا بزنه و همراه خودش داشته باشه. کریم قدرتمند، بخشنده. ستار قدرتمنده، غفار قدرتمند. هر کس غفران میکنه، میپوشونه گناه کار دیگران، حتی گناه خودشو میپوشونه. آدم قدرتمندی. اونی که خودشو نمیتونه بپوشونه قدرت خودش رو، ضعیف، آخرش میره خودشو از بین میبره. اون که خودشو میپوشونه صفات خودشو میگه عالیه، هر چی بوده رفته، مهم نیست. روز از نو، روزی از نو، دوباره برمیگرد به سمت پروردگار نامتناهی. تو که میتوانی از پروردگار نامتناهی رو درخواست بکنی، گو این که امروز یه گوشه نانی رو شکستی، چه مسئله پیش میاد، چه نگرانی داری؟ دوباره ازش میخوای و دوباره روزی نو، امکان نو به تو میبخشه. این خیلی مهمه که شکر نعمت قدرت این هستش که قدرت رو در صفات دیگه الهی به کار بگیر، در رزق، در رزاقیت. ببخشید نون بده به یکی، نمیشه شکر قدرت. و خود همین کار باعث میشه تو قدرتمندتر میشی. وقتی نون ده بودی به یه عده‌ای، خداوند از جایی که تو فکر نمی‌کنی به تو میبخشه. خلق تو رو دوست دارن، کمکت میکنن. همه عوامل، فرشتگان آسمان برات دعا میکنن، همه عوامل میاد به خدمت تو قدرتمندتر بشی. و اگر خودت رو صفات الهی رو در خودت بروز دادی، به قول عاشق اسماعیل دولابی میگفت اگر خیاط خوبی بودی، برای خلق لباس خوبی دوختی، خدا میگه خیلی خوبی لباس بقیه رو بلا به تو بدوز. کار خلق رو به دست تو میده، تو رو سلطان میکنه. یه جایی میذاره که 100 نفر میان
علم میآموزن، 100 نفر میان محبت میآموزن، 100 نفر میان معرفت میآموزن به دست. این امکانات